آوینا تجرش؟ ولی مشکل خود داشتی خدیجه سیستم راحت بیری یه سیستم داشتی من یه 2 ساعت دینا چقدر با این بچه بازی کنه چقدر خوشحاله ولی خدیجه خدیجه من سال بچه که داشتم من یا برون بچه که ولی خدیجه خواهد چطوری سری کنی؟ ها؟ تو ترزی میکنی؟ برادر بلام که من ازم بلام که یه خبه بمونه ما من نشتم سیده یه بچه ما داشتم بلام که در خواست لیاقه خواب سی تو در خواست برادر سی چی میخواب بلام بچه خواب بلام آرزوشی نیم بچه کنه من تو با این بچه یه 2 ساعتی تونی کنه برادر من شخصی تونه بچه میده من شخصی تونه تو بچه میده کنم سرعت بتودر خود مریض بی آوینا گسلته؟ آوینا چیو بی بچه بینام بی دشتی چنین کنشه بغیر طبعا شیفت بیارم شیفت بمه تمامانید بیارم بینام گوش نگیرم باش بیام تا زنی بده مریض رو بچه‌ش از ضعف بچردم مثل خمتینانه بیرم گوش نگیرم یا چی برو هلا ای صبح زن چه تازه زور خردیم منتظر تو بیرون طبیعی بیا تا حالا خم ردش کنیم ورد نصیب هیچیه یعنی بچه همسایه مونه ربی خیابون و مگه بجرش تا بیام ده سیتسنداز ها قشنگه سلام سلام بنفسي أبي مثلا بتسيتنا بيه تايتنا سلام بچه دیب شو بغیر گوش نجرفته بینا همون سبعد گفتم خدیجه به صدانی بود به سایه زنی بیمی مثل باش بازی کردیم قشنگ مثلا بچه شیرینه آوینا اسم آوینا درسته؟ ها آوینا تبغى لا؟ تبغى آوینا برو بقید عمو وي تدريش تاكلوا
برم خیابون و میگه بجرش تحت شعر نعملو قاعد جري بس بنش تحتها آوینا لما تقول كم تينا يا خاطر ما بيطلع بجد مش طبيعي سيد الزوج داره خشبیش بیا تادنش بس عندي چی خنده آمینا بیا کاش بینایه بسیم تو داشته بود برامت بس فقط شیرینه بیا میخره سلام جیرتیا بیا سلام آمینا تجرش ها خمیز من نیست نه ایره ایچ نه خب بگم نامز نون بالاسی برام نه گسته خواه بخین دوی او هست خرای میکرو به جرگان سی خیابون شیرینی بچه خیلی چه تاله اون ناشه میدون اما سه خیلی تحت نورت همین بخیریز نوردش نه اینه می احسای اما بود برای تحت نورت همین زنی جرسه اوی نه؟ قشنگ اون عرب خبره‌داری بیا باشه میری تا باش بازی که اونو به نام خشه به سیار اگر خدیجه ایری بیره به سیما بروش میره بیا بغل بغل بغلی بغل ویش تبیده اینگاه دارو دمو خیزه نو برم نه خوش برخیز نه نو من در دوش دمو خیزه نبردم تی برخیز بعد هم که نشونش بودم برخیز خورده عصبانی و بی سیته من که سرا هم تو گو یعنی بگو نخونه بگو من میترم مثلا دور تو من به چه خام زندگی خام آینده خام که هر روی چه دنیا با خیلی بازی کنی هر روی آب خاصیته بگو بلام هی مثلا با خود بازی کنی با زندگی نه گم بعد دوی من حق داره الان در خود دور توی چنو بیده ما هم به چه خیم زندگی خیم اینی بود که خدیجه مثلا با یه عروسه چیه بازی کنی اینی بود خدیجه دقیقه هی بره و در بیا و تو اینی بود خدیجه دسته یتیمه اینی بود مثلا به چه خواهد مثلا همین طلاق و همین چیه گو نبا دوی همین چنو طلاق نی نام بابره با دوی درست کنی چه کنی گم بده دویم ده هیچ مشکلی ناره تمام این کار خدیجه بی الان مده خون تو میره به چه من زندگی آرام بود چقدر آرامش داره چقدر آرام خوشحالی بود دور یه چند سالی بینام عروسی چه من به چه باش چند تا بچه داره باشن هر زنگو فراستن بالاخره هر چی بود لش نوه خواهینو یا گو فراست نم بچه خیلی زنه کش فراست بچه کش مدرعی داریم و تیخ تو دیدیم چیزی تومتی زنیم مدلون نیخواه بچم کرون بچه داشته بود چی بچه خشه کشی ما آرزومو که بنای بچه داشته بود برام بکشمش الان دنم شد میشم باز در بعض شما کردن سلام اتمو خدیجه هم درو به بنا خدیجه مشکل داره پیداش کنش پایینه میتره بچه داره بود ولش کو ما در طلاق شد نداری ما درخواست نداری ایگان ها درخواست نشون شدم ولی بازم با این حال خدیجه مثلا درو به قسم به دفاع که
گو حتما به اینا مشکل نار فراسه کن نه با اصلا کار فراسه من رو خونده نیخوام خونده خسته به زنده رو تا که با هیچ سختی بکشم الان ای دوران ویدیو سکت دومیکو استاس بسی بینندیال با سلام کن سلام کن بینندیال به نام دار نداش خرج خدیجه چه هیچ زنده ایش خرج خدیجه چه هیچ خسته نیا قشنگه برا عم طعم خوب خام بغلش هي بخونش ولا نه تازه خوریسم سرش کتل بلش ازه کتل خدا آمینا سابقت ولا غلط ببغل خاله بیا بخل بیا خرجي ولا نیه برا تبغى بخام بیا الخاية بتسيتنا بلا بينا تصير باش روزي كنا كل زور خاطر بينا سامي علي بيوم خلاص بچه بیام فرانسه غذا هسه طبعا هسه نه گستن نیست اصلا بچه رو من چی بیام فرانسه خودت سته ها نه بس سفيش ديكي خلصت تتنا راح چیه؟ چیه؟ بن خديجه باز خدت کوبی انو کوبی خدت کوبی باز مرسی چه او مسی تو کنم چی باید بیایو ایگو ما به نام نه درخواست لاغ داستی زنی اجر دیه مونه ما سی تو می او مسی چه او مسی چه خدیجه چی باید بیایو من تنم برادر خدیجه یا برادر بتایم زنه همسایه کنم و ناشتن کنم خیابونه بیام کامرام بخیابون دست کنم بریش کن برادر خدیجه برادر دیگه برادر او میسیتی بدم کو من نگفتم بیاده میدم خواستی چی سعی کنی ها تو ترزی میکنی برادر بدم که من هستم بدم کو یا خبر مونه من نشناسی تو بچه من داشت برام درخواست لیاقت سی تو درخواست برادر سی چی میخواد بنام بچه خواه بنام آرزوش اینه بچه کنه من تو با این بچه یه دو ساعتی تونی کنه برادر برادر تقصیر دینه بچه میده اما تقصیر دینه تو بچه میده کنه هم سرعت برادر تو خود مریض بی تقصیر رو نمی یه لحظه بیا بنام میام برام خديجه برادر یه کنم ایشا با تیمه ما خما همه همیسو معمول یا دور همسان خما تا دیناش بده دقیقه بقلم
خیلی قشنگ و دیگونی خواهد بچه مردم سای من کشتی بچه من کشتی بشی زشته بشی زشته اون دوباره بایستی من نگاه چیزی نیرو درخواست من نگاه نیرو خدیجه چی میخواد من نگاه نیرو من کار بچه نیارشتم بگو من نگاه نیرو خدیجه من نگاه نیرو نه دوش من که بلقیس من نگاه نیرو خوابیده که نه اصلا من برادر. نگاه خوابیده رو شنو من دوش بخیزم تو جو سر یعنی سیتی دوی سیت داخلی به نام بچه خواه بعد به نام دایی خواه آینده خواه من ابو با تو من ابو با تو دی هیچ کاری نیستی به نام خواه زن بسن کشتیم میخوای بابا بود و تنجرم گفتی همین پایت واسه توفهی برادری گم برادر دیگه میخوابم برادر ترچیف من روشن کردیم روشنه به روشن ترچیف من روشنی خواهی داخته بود روشن انتقام بتم با بلم و تک کولی بی یه بار بچه چیه خود مشکل داشتی خود چی بیری چی بچه اینا با کل مشکل داشتم من آزمایش خیلی کرد بچه برادر بدون خدیجه بعد دوم میگه که تاسیب آسیب مثل سیرو و دوش گم عبیره ممکنه که گوش واسه آسیب برسونه آسیب برسونه من دقیقا یاد چیانی رو به دست دارم دیارم شرق بدی ندارم ها بیا، هیچ بینه. کاری برنامه بینه. دستم خیلی بینه. نیره مدونم تلایی و دیل بیرونه گردی بسه یه بونته نیرم ها آبینا دوش خبرتم زن تجیل گم پاکیش کسی خفه و خفه و بیری حالا شبش نیست چانه برا سیتی عجبیه خیلی زد هیچ کاری سی به نام نچری خیلی ارتیه به تیتر سی به نام بیاوردی من چقدر با این دوار با بازی کنه ولی سکو خیلی ولی همش خریدم مقصد خستی ولی مشکل خود داشتی خدیجه راحت دیدی یه بسیار داشتی من یه 2 ساعت به نام چقدر با این بچه بازی کنه چقدر خوشحاله ولی خدیجه خدیجه من سال به تیتر داشتم من یا برو ولی خدیجه ولی برونه خدیجه بهتری ولی ولی قشنگ به خوبی هستی گم کار نه بار با نظر مرسی کنه خدیجه سکو بیا تو جا سکو فهم که یه بچه واقعی کنه که چقدر خیلی لذت داره یعنی این کارو میشه بیا سکو مثلا مردم بیا بیا مثلا امونت تیمو تا دویش بیا یه نام تیم تا دویش لا بیا خیلی اتم میتونه فعالی که بیا. نام به کوب رفتی کولو الان ما این مشکل پیش نمیاد زندگیمون خوب بیاد سکتی بغل سکو با ما آرزو میگه به چیه نوه داشته بود چی نوه بکنه بغل یا برادر خدا من بقدر چه بده چه خیلی سعی کن به نام گم را درخواست بدم تا خود من این بیشتر میخوام تا من انتقام بتم انجام میرم بنام سیت بتم بتم چه بدم بنانی چقدر استعمال را باز دوباره یه سیرو نگاه میگه بدم خب برم بتم نگاه هذا بس انت خليه يجيو هي سيتي ما تعرف ما سيتي سيتي بدون ما يجيرو عندي بقى الحين بخون بكو خديجه نه بلغه با هم ضعف که اومم یه توری با تحل فصلش کنم من یه توری با تحل نيرو گرمای هوا گرمه بعد گام خودش بخسم بگی گام واسه خود خود گوشی تا جواب میده بلغه زور گوشی زنگ مت فراسته اصلا میدونم خب بلغه محمود حقیقت یه تم گوام ضعف چیقه حرفم زی من ببینم تشریف يور بيبي دولوم مدلوم في الأسفل تحت خب خدیجه من سی همین یه نوع من دیدی فاصله چقدر حرفم زدم میخوام چقدر زورم اومده وقتی که مدلوم پاسخ خوش این کار بابت چه ما کرده یه حرف نمیزنه به نگاه آیت هموز زنی به سرانی سن بیویه
دیدم خون چقدر زور فشار میبره. خب الان دارم خدیجه سیکم الان خون دارم از تحمل کنم خدیجه عزیزم. دارم از تحمل کنم. همطوری نیست. اون در نیروی خود ابیرو مثلا آسیب میزنه. ممکن حتما یه حالت درست کنم. خون زدم ممکن درست کنم. اینجا هم نباید. باشه؟ اصلا این اینجا باشه. صدایی بچه کن اگه بچه ما دنیا ما اینطوری دونو خیلی هر طور رو ببین انتقام رو بچه اصلا هر طور رو ببین سزارش میشه بیا تا بیا نباسی تو یاد کستی هر لحظه من رسیم میزن بیا فراسته بکشم خیلی زهده خود این اخی کار ما انجام بود باید کنترل بکن بدون هماهنگی رو son بهتر سوال میگه بخوام منم بنام چه من تشریف سیگاری من چی کنه من بخاطر اون میرو بفرستم اوتر من اولو فشار سرمه طوری نیست لا بهت هم که باش صحبت بکن خود قانه و مون باش بگو که بنام چی کنه دونم که الان حرف داشت مثلا درست که من اعتماد ندارم اعتماد ولی بالاخره باید چه کنی باید کنار دیوار قضیه نه واسه چه کنی فرق باش برا چون چه کاری رو برویم بنام این و سمرکنانی بنام هیودین بونه جرده چی ما بزنیم یه دایی به صبرش کار منکنه من کارش نام بنام شرط زیام ما بچه میستی بیه قشنگ تو مشکل نداشتی همون بعد ما پنهانی که تو مشکلی داری الان ما خوردن هی یعنی فراسا بزنی یه دایی برش کار منکنه انتی لا تماس سر رو بعد دست قلیش دنینو یه سنیه آبی نفهمم نساجی بوشه در بالای اجردیا خب من درخواست داشتم نه خب تو چه خواهی بده دی خوش قبول نیکنه سرمی مهم یه طرفه دامنه طرف درخواست دامن توافقی بی اطلاع کمتر یه حقیقت کار انجام میگیره چون یه طرفه یه مادام طول کشه خب بگم من میخوام اشکال تبا اشکال دوش هم به قسمت سنی در چه میخوام الان نگاه مسیج خب بگم یا بتای خالم من ابو باید بخدن ابو تای دو ریجیرون کارجری خیلی در به صدا بیره سالون بیره تاش داشتی طور نیست بلش کنه تشکیل شیرینی دوره شیرین شیرینه برام بیا بشی بیجره شیر شبش تمام برای برخیس بگم برخیسی چه دوره بالای اجردی آیو خب دوره نخوبه دوره مریضه دوره به صدا نیبود دوره زندگی کندیسه ما نیخم دورتر ما رای درخواست داغدم دوره چی دادم داری ما هر یعنی منتظرین ما بزنی اقلی داشت پاشه دست جوش کش یعنی باش کار نکنه بخوام الان پیش بشی فراس بیا شیرینه بدل اگر داروش ما برش میگم بهت بیا برا بچه میشه خوش دوره خوش نه می روشی گم نمیتونم های با خدیجه بلقیس فراسه الان خود این دور اوردینه رو الان ما چه دوره کنم این دور مرده ما خلام نون چرش کنم واسه خوش به چی بخواه تو چهار از خبره که دیگه اومد تو مثل خیلی رفتار نکن تو مثل خیلی نبود خدا خدت دستم ما خور چی خواهش بودم مرد من دوره اوه یه عمده یا اینا هیده اصلا آبرو داری هر روز سر زور خدیجه بیان ما زیاد کنی و خواهی عمده خواب بیار وجه خواهد خون چه ممکنه ولیش کستن بیاره بلیش کن بیاره حواس دو مردم و یه شیری خواهد ولی اگر یه بار دو مرم یه بار خوب با باشه و تیبه خسی خسته و بیدم برای خان دشترش و نام بچنه بالای اجردی ها بهتایی بیار بچه من دستشه این خواهد واسه از خاک مون رو برای خاک میتش بگی که همشه دیارش خواهد چی بکنم دستبیم چه؟ بلیش کن آوینا دوش جیروم انا موقع کوه کنم خیابون زیاد جردو هنی نوم زمانه چی شبه دیش فقط گستش انا خیابون نبید چی بخور میخواه ده عادت چیزا ویدرم
زوبا درا بس هي سوات الشريرة سعدی آرزو داشتم به تی برنامه که ما بقر هیچ بیا بیش تاسه دست بغل اون روز زیاد بود احساسی بود وابستش اشته خود دویشه خود من یاد خودت دیگه خانه نمیخواد بیوشی داد قول ما که بیار شیرو باشه در میارمش بوده با ایسان خوش دی بجرش تا بیارم دیش من کنی لازم نخوای سنو به خورده آدم بدید آینا دست بخستم ده خیر زمان دارم زمان دارم زمان دارم